نرگس خانم سلام. سلام. قهوه سازمون اومد. حالا یکی از دوستای خیلی خوبمون میخواد بره برای شیرینی قهوه سازمون برای ما یه قهوه خوشمزه بخره بیاد. آقا یه دونه نهار به من دادن. یه دونه قنادی شیرینی از من نگیرم ولکن نیستم. هرچی امروز از من دیدن شیرینی خواستن. بریم بگیریم. خودش گفت میخوام برم براتون قهوه بخرم. دروغ میگه. گفت بهترین قهوه‌ای که توی عمرم خوردم و میخوام بهتون معرفی کنم. مثلا قهوه نمیخورم آقا. آره همین الان گفت قهوه میخوام. بریم یه سوپرمارکت چی بود اسمش؟ چیبو. اگر باز باشه. ساعت چنده؟ ساعت الان 8 شب تقریبا. میریم امیدوارم باز باشه. من که دعا میکنم باز باشه. بالاخره یه قهوه مستو کندن خودش غنیمته. بریم ببینیم قهوه رو پیدا میکنیم یا نه بیایم یه آنباکسینگ کنیم ببینیم چی میشه. چرا که نه؟ میگم دیگه بالاخره یه قهوه است دیگه. قهوه نوش جونتون. میگم یادم بیار برای پرهام جایزه‌ای که گفتیم رو بگیرم وگرنه آبروی حیثیتمون نمیبره. بگو تخت نردم باختی. به مرگ خودم قسم 5-1 ازم باخته. 5-1. بچه‌ها میدونن کی راست میگه. دیگه وقتی من قسم خوردم دیگه حالا دیگه بد جورم با خیلی بد با موری جان شما مهمون بودی. من اگر تو رو میبردم چندمین باره دارین تخته بازی میکنی. درست. اولین بار. خب اولین بار اومدی خونه من. خب بعد من بیام تو رو ببرم. آها. چه فکری میکنی؟ میگی یارو چقدر خوره بوده. بس بیا خونه اومده. من. اونجا من برای من مهمان و میزبان و اینا فرق نداره. اونجا رحم نمی‌کنم. خیلی نامردی. ببین من خیلی چیز کردم نبازم. یعنی اینکه نبرم. نبازم. خیلی واقعا خیلی سعی کرد که نبازه. گفتم ولی بد باخته. لو دادم. دقیقاً. حالا قهوه رو که خریدی میریم. قهوه خدا یه دست میبرمت که مشخص. میخوای یه لایو هم از اون بازیمون بگیری؟ میتونیم. شانس باهات یاره ها. شانس باهات یاره. میبینی پیدا نمیشه. که داره که رئال داره که من چیبو میخوام. تا الان اسمشو نمیدونست. من چیبو میخوام. تا الان اسمش هم نمیدونست. الان چیبو میخوام. بریم پیدا میکنیم. مارکای گالا یکی از مارکای خوبه. یعنی تو میدونی که توی اکثر تو دنیا کلا همه جنسا پول تبلیغشون رو میخورن. خیلی از مثلا گوشیایی داریم که از آیفون و سامسونگ بهترن ولی چون تبلیغ نمیکنن روش قیمتشون پایینتره ولی کارایشون خیلی بهتر از اینا هستش. دقیقا تو قهوه هم همین چیز هستش. مثلا بر مثال گالا یکی از جنساییه که واقعا عالیه و طعمش هم خیلی خوبه. الان مثلا این اکسپرسوشه، اینم کافه کرمشه. ولی جالب اینجاست که امروز برای اولین بار من دیدم 11 و 77 بوده کردنش 7.84. این همیشه قیمتش فروشگاه رئال. تو فروشگاه رئال هم اینا رو اصولا میتونی هست جای دیگه هم میتونی ولی اون قهوه رو پیدا نکردی دیگه. آقا اشکال یه دونه نداره. مغازه است برادر. اشکال نداره. حالا سری بعدی که اومدی تخت نرد که باختی میای یه چیبو هم پیدا میکنی. خب دوستان عزیز ما این دستگاه رو راه انداختیم و یه سری نکاتی رو وجود داره که باید بهتون بگم. شما وقتی دستگاه رو میخرید یک فیلتر داخل یه بسته‌بندی به شما داده میشه. این فیلتر رو ابتداً باید برعکس، یعنی اینجوری که هست نه برعکس، داخل آب نزدیک 5 ثانیه نگه دارید و بعد از اونو داخل این میکنی. یه جایی وجود داره اینجا که شما میتونید اونو فشار بدید و این چفت میشه داخل اون. این برای اینه که فیلتر برای اینکه داخل دستگاه بره و دستگاه رو از بین نبره ازش استفاده میشه. یه کاغذی هم داخل اون بسته‌بندی که باز میکنید وجود داره که برای سختی آبه که الان توی تصویر دارید میبینید. اونو شما زیر شیر آب میگیرید و در میارید. بر اساس نقاط قرمزی که به وجود میاد، حالا اگر یکی بود، 2 تا بود یا 3 تا بود یا میتونه حتی 4 تا باشه، برای ما 4 تا بود همونجور که میبینید، باید دستگاهتون رو روی اون تنظیم کنید. حالا چجوری اونو تنظیم میکنید بیایید تا بهتون بگیم. آره حالا برای اینکه تنظیم بکنید که چجوری این دستگاه بر اساس سختی آبتون کار بکنه، شما دستگاه رو خاموش میکنید، یعنی الان خاموشه، روی اینجا نگه میدارید
ببینید الان برای ما چون 4 تاش داخل تصویر مشخص بود، چون 4 تاش تقریبا قرمز شده بود، ما اینو بالاترین حدش گذاشتیم. حالا برای شما ممکنه 3 تاش قرمز بشه، شما میتونید بر اساس کلیک روی اینا اونو مشخص بکنید. بعد از اون شما پلی رو باید بزنید، قبل از اون باید یک ظرفی رو اینجا بذارید چون ممکنه آب ریخته بشه تا بر اساس سختی آب شما این کامل بشه. مشخص شد. میریم سراغ نکته بعدی. خب نکته بعدی که وجود داره میخوایم ببینیم که چطور میشه از اینا استفاده کرد. ببینید شما قبل از اینکه اون فیلتر رو بذارید، وقتی که دستگاهتون رو روشن میکنید یه چند لحظه ای طول میکشه تا روشن بشه. الان میبینید چراغ آب روشن شده، یعنی آبی داخل دستگاه وجود نداره. شما وقتی که دستگاه رو میخرید قبل از اینکه اون فیلتر رو داخلش بذارید، تمام چراغایی که اینجا وجود داره به صورت روشن خاموش جلوی شما میاد و این چراغ آکوا کلینش روشن یعنی قرمز رنگ هستش. ولی وقتی فیلتر رو قرار میدید این چراغ به شکل آبی در میاد و دیگه این رقص نوری که توی اینا وجود داشت دیگه وجود نداره. ما الان یه مقدار آب میریزیم داخل این دستگاه. من لینکش رو داخل توضیحات ویدیو میذارم، شما میتونید از آمازون اونو خریداری بکنید. قیمت اون تقریبا 400 یورو بوده که تبدیل شده به 319 یورو. الان ببینید چراغا روشن خاموش داره میشه، این چراغ از بین رفت. چند ثانیه‌ای که صبر بکنید ثابت میشه و شما میتونید از دستگاه استفاده بکنید. ابتدا که دستگاه روشن میشه یک مقداری آب از لوله خارج میشه، همونطور که میبینید، برای اینکه هم یه شستشویی کرده باشه و هم لوله ها رو تمیز کرده باشه و آماده کار میشه. خب حالا ما میخوایم بریم از اسپرسو شروع بکنیم، ببینیم به چه صورت هست و چه کاری رو باید انجام بدیم. خب قبل از اینکه اونو انجام بدیم، همونجور که میبینید شما میتونید قهوه رو اینجا بریزید و همچنین شما میتونید از پودر قهوه استفاده بکنید که وقتی دستگاه رو خریداری میکنید یک پیمانه ای داخلش هست که شما میتونید یک پیمانه داخلش بریزید برای یک فنجان قهوه و از این نوع قهوه هم استفاده نکنید. برای اون کارم بهتون میگم که باید چیکار بکنید. خب ما در رو میبندیم و میریم برای درست کردن قهوه. خب اول من استفاده از پودر قهوه رو میگم که بهتون گفتم میتونید یه پیمونه بریزید. برای این کار شما وقتی که دستگاه رو روشن کردید کافیه روی کافی کلیک کنید، 3 ثانیه دستتون رو اینجا نگه میدارید. ببینید برای پیمونه چراغش روشن میشه. شما یک پیمونه قهوه رو اینجا میریزید، پودر قهوه رو، و فنجونتون رو میذارید و کافی رو تحویل میگیرید. حالا ما میخوایم از دونه هایی که استفاده شده، یعنی دونه های درشتی که داخل دستگاه هست استفاده کنیم. اول میریم برای اسپرسو. شما اگر 2 تا لیوان بخواید میتونید 2 تا لیوانتون رو اینجا قرار بدید، 2 بار کلیک میکنید X2 و پلی رو میزنید. میتونید هم اینو به هر صورتی که بخواید بر اساس ارتفاع بالا و پایین ببرید. اینجا باید دقت بکنید که وقتی 2 بار میزنید 2 بار ریخته میشه، یعنی بعد از 1 بار یه استراحت کوچیکی انجام میده و بعد دوباره ریخته میشه. خب این از اسپرسوی ما. شما حتی میتونید یک فنجون زیر این بذارید که 1 بار بخواد برای شما انجام بده و به این صورت شما دیگه لازم نیست روی 2 بار کلیک کنید و روی همون 1 دفعه که کلیک کنید اسپرسوی شما آماده میشه. برای کافی هم به همین صورت هستش،
یعنی شما میتونید 1 لیوان یا 2 لیوان رو قرار بدید، روی کافی کلیک بکنید و کافی رو تحویل بگیرید. برای اینکه غلظت اونم مشخص بکنید شما میتونید اینجا روی مقداری که قهوه استفاده میشه کلیک بکنید و شدت اون رو کم و زیاد بکنید. حتی میتونید مقدار اون رو کم و زیاد بکنید نسبت به آبی که توی اون ریخته میشه. ما اینو روی 2 میذاریم به صورت نرمال و اینم روی 3 میذاریم که بتونه 1 لیوان متوسط رو پر بکنه. خب همونطور که گفتیم برای کافی هم مثل اسپرسو انجام میدیم و کافیمون رو تحویل میگیریم. و اما برای کاپوچینو شما میتونید 1 فنجان شیر رو برای درست کردنش روی اینجا کلیک میکنیم، پلی رو میزنیم، هر جایی دیدید که شیرتون به اندازه کافی کف کرده و دیگه لازم ندارید که از بخار استفاده بشه میتونید روی استاپ کلیک کنید. به این صورت اینو به این صورت این طرف میکشین، اینو در میارید و به همین سادگی میتونید اینو تمیز کنید و بعد هم میتونید که کارتون تموم شد اونو بشورید. خب ما اینو اینجا میذاریم روی اسپرسو کلیک میکنیم و بعد هم این هم از کاپوچینوی ما. البته شما میتونید با کافیتون هم حتی شیر رو مخلوط بکنید. شما حتی میتونید شیرتون رو داخل این ظرف بریزین و این ظرف رو اینجا قرار بدید و شیرتون رو ابتدا درست بکنید و وقتی که کافی یا اسپرسوتون رو ریختید شیر رو روش بریزید و خب اون کفش هم با قاشق میتونید جداگونه روی اون بریزید. ولی به این صورت خیلی شیک و خیلی خوشمزه میتونید یه کاپوچینو داشته باشید. برای آب جوش هم کافیه شما اینو در بیارید. این خیلی راحت در میاد، حتی اینم جدا میشه. ببینید و اینا رو شما زیر شیر میتونید بگیرید و بشوریدشون. برای آب جوش هم که کافیه شما فنجونتون اینجا قرار بدید، روی هات واتر میزنید و مقدارش رو مشخص میکنید که چقدر میخواید. حالا ما روی 2 میذاریم و پلی رو میزنید. برای اینکه زیاد نپاشه اونور اینور دیگه یکم اینو بالا نگه داشتیم. این هم از آب جوش ما. خب شما این گوشه یه سری علامتایی رو میبینید که این برای آبه. هر وقت که آب داخل مخزن نباشه چراغش قرمز میشه. این برای تخلیه تفاله قهوه هستش و اگر خطری هم داخل دستگاه به وجود بیاد، مشکلی به وجود بیاد، این چراغ روشن میشه که حالا یا اون قطعه رو شل وصل کردید یا نادرست وصل کردید یا ممکنه مشکلات داخلی داشته باشه که باید از سرویس کارش تماس بگیرید و براتون بیاد و انجام بده. این هم که میبینید اگر که آب بیش از حد داخل اون باشه این به سمت بالا میاد و شما متوجه میشید که این ظرف شما پر شده و باید تخلیهش کنید. برای تخلیه اونم کافیه اینو شما به سمت جلو بکشید. ببینید الان برای تفاله های قهوه میبینید این باید تخلیه بشه و آبی هم که داخل اینجا هستن باید تخلیه بشه که اینا رو هم هر سری شما میتونید بشورید و تمیز نگه دارید.
خب اینو سر جاش قرار میدیم. خب برای اینکه دستگاهمون هم تمیز بکنیم، شما تقریبا بسته به کاری که از دستگاه میکشید باید تقریبا هر یک هفته اونو بذارید و تمیز بشه. البته یک سرویس کلی هم داره که داخلش هست که تو ویدیوهای بعدی حتما بهتون توضیح میدم. برای این کارم شما کافیه 3 ثانیه روی این نگه میدارید و بعد روی پلی کلیک میکنید. شما میتونید از ظرف بزرگتر استفاده بکنید که هی نخواهید اینو خالی بکنید، یه دفعه بذارید و تا این کارشو تموم بکنه. خب اینجا چراغ خاموش میشه و کار تمیزکاریش تموم میشه. ما میتونیم این ظرفا رو خالی بکنیم. اینجا رو میتونید دستمال بکشید تمیز بشه و دوباره استفاده کنید. خب همونطور که گفتم لینک این قهوه ساز رو داخل توضیحات میذارم. دوستانی که مایلن بخرن میتونن ازش استفاده بکنن و دستگاه های بعدی هم هست، یه سری گریل هست، یه سری دستگاه های دیگه هم هست که اونا رو هم اگر که مایل باشید میتونیم براتون معرفی بکنیم، آنباکسینگ بکنیم و توضیحاتی که در موردش هست و بهتون بگیم. امیدوارم که این ویدیو واسهتون مفید باشه. دستگاه رو اگه خریدید مبارکتون باشه و بتونید خیلی خوب و عالی ازش استفاده بکنید. اگر سوالی داشتید حتما بپرسید، توی کامنت ها بنویسید. اگر اطلاع داشته باشم حتما براتون توضیح میدم. تا یه ویدیوی دیگه هم خدا نگهدارتون.